و اما آخرین ارتباط من و استاد شهاب رضوی. من استاد شهاب رضوی یک عشق مشترک داشتیم. عشق مشترکی داشتیم به نام پروین اعتصامی که از قضا چند روز دیگه سالگرد تولد این بانوی فریخته هستش. در یکی از نشست‌ها شعرهایی از پروین خواندیم و سخن از پروین شد. چند شب پیش هر سه با هم بودیم، هر سه در کنار هم بودیم. یاد پروین، یاد استاد شهاب رضوی و من مانده در این دنیا. به یاد سروده معروفی از پروین اعتصامی افتادم. این که خاک سیهش بالینه است، گوهر چرخ و ادب پروین است. استاد شهاب در وصف پروین یک شعری رو از حضرت فردوسی قرائت داشتن در اون شعر. همه خاک دارن بالین و خشت، خنک آن که جز تخم نیکی نکشت. تو پند پدر همچنین یاد دار، به نیکی گرای و بدی باد دار. بیا تا همه دست نیکی بریم، جهان را به بد نسپریم. این اشعار رو اون روز آقای شهاب رضوی فرمودند و این سخنان از زبان ایشون برای من خیلی آرام بخش بود. چند شب پیش به ایشان و به بانوی گرامی پروین اعتصامی فکر می‌کردم، به سروده معروفش این که خاک سیهش بالینه است، گوهر چرخ و ادب، اختر چرخ و ادب پروین است. دلم در هوای دلتنگی اون لبخندهای زیبا و کلمات اون شعر خداحافظی پروین در پرواز بود که کلمات در ذهن من در کنار یکدیگر چیده و قرار گرفتن. سروده‌ای آمد، سروده‌ای که تقدیم می‌کنم به مرحوم سید ابوالفضل شهاب رضوی و عشق مشترکمون پروین اعتصامی. تا تماشای تو از خانه ایمان دین است، تا تماشای تو از خانه ایمان دین است، حزم دلبستگی و دوری من سنگین است. ما به این نقش و نگار از تو قناعت داریم، چشم آیینه به دیدار تو گوهربین است. ز دل تنگ تو آن روز خبر جستم، گفت غنچه شو خنده مزن، اختر تو پروین است. از دم سرد خزان دیده چه لذت یابد، شمع را تا نفس گرم تو بر بالین است. هر که در کوی تو یک دم نرود واپس ماند، هر که در کوی تو یک دم نرود واپس ماند. وان که در کوی تو یک دم نرود مسکین است. جان فدای تو کنم گر ندهی جای به تن، هر غباری که ز راه تو رسد تسکین است. در تمنای تو چون حلقه زدم بر در دل، هرچه جز عشق همه رنج بود نفرین است. نیست در عشق تو از سر به قدم جز به یقین، نیست در عشق تو از سر به قدم جز به یقین. هر که از عشق تو آزاد شود غمگین است.